وقتی اسم موزه رو میشنویم ناخودآگاه یاد پاریس و لوور و سن پترزبورگ و لندن و نیویورک و اینا میافتیم. اما واقعیت اینه که زاگرب موزه های خیلی جذابی داره. جدای از موزه های کلاسیک و گالری های هنری، موزه های عجیب و غریبی هم داره که بر اساس ایده های خاص شکل گرفته. با من همراه باشین، میخوام شما رو به بازدید از چند تا موزه معروف و البته عجیب در شهر زاگرب در کشور کرواسی دعوت کنم. اینجا یکی از عجیب ترین موزه های دنیاست. یه اتفاق خیلی خاص باعث میشه تا یه ایده‌ای به ذهن افتتاح کننده اینجا برسه و اون اینه که یه شبی از بیرون برمیگرده خونه در حالی که خیلی نوشیدنی خورده بوده. فردا صبحش که خماریش تموم میشه متوجه میشه یه پدال دوچرخه تو جیبشه. موضوع رو با دوستش مطرح میکنه. به این ایده میرسن که شاید آدمای دیگه‌ای هم همچین تجربه‌ای رو داشته باشن که بر اثر خوردن نوشیدنی زیاد و خماری زیاد کارایی کرده باشن یا وسیله‌هایی رو با خودشون آورده باشن یا جاهایی رفته باشن که خیلی عجیب باشه. نتیجه ماجرا میشه موزه هنگوورز یا خمارا که اشیایی رو به نمایش گذاشته و در کنارش داستانای آدمایی که با این اشیا ماجرا داشتن رو روایت کرده. کرواسی تا امروز یعنی تا سال 2024 2 بار برنده مدال برنز جام جهانی بوده و 1 بار برنده مدال نقره. برای همین فوتبال خیلی واسه مردمان کرواسی اهمیت داره. یه موزه نسبتاً کوچیک توی مرکز شهر زاگرب هست که به تاریخچه فوتبال در کرواسی میپردازه و وسایل و لباسا و تصاویری از افتخارات کرواسی که در زمینه فوتبال کسب شده رو به نمایش گذاشته. موزه جالبی اگه به فوتبال علاقه‌مندی. اسم غیر رسمی موزه تاریخ فوتبال کرواسیه و اسم رسمیش اینه: افتخار کن. نزدیک همین موزه فوتبال موزه باستانشناسی زاگرب قرار داره که دیدنشو به علاقه‌مندای به تاریخ به شدت توصیه میکنم. علاقه‌مندای به تاریخ و فرهنگ از یه موزه دیگه هم باید بازدید کنن و اون موزه قوم شناسیه. موزه ethnography یا موزه قوم شناسی، نژاد شناسی کمک میکنه تا با زندگی کروات‌ها آشنا بشیم. خیلی فضای جالبی داره با انواع و اقسام لباسای سنتی که دارن، سبک زندگی که دارن، وسیله هایی که توی گذشته استفاده میکردن، دکور خونه هاشون، همه اون چیزی که به این نژاد کروات ربط داره رو میتونیم توی این موزه ببینیم. و اما هم علاقه‌مندای شخصیت پروفسور بالتازار و هم علاقه‌مندای به تاریخ باید یه سری به موزه شهر زاگرب بزنن. فضاهای خیلی جالب توی موزه شهر زاگرب هست. فضاهایی که کمک میکنه تا تاریخ این شهر رو کاملا مرور کنیم. یکی از اتاقای این موزه اختصاص داره به مدرسه انیمیشن زاگرب. مدرسه‌ای که موفقیت‌های زیادی داشته، حتی یکی از محصولاتشون برنده اسکار بوده و چیزی که خیلی مهمه اینه که پروفسور بالتازار رو اینجا ارائه کردن. یعنی پروفسور بالتازار که همه ما باهاش خاطره داریم یکی از محصولات مدرسه انیمیشن زاگربه. اونایی که دنبال تجربه‌های خاص توی زاگرب هستین حتما به موزه تکنیکال یا فنی سر بزنین که پسوند اسمش نیکولا تسلاست. یکی از جذابترین بخشای این موزه یه سالنیه که ابداعات و اختراعات تسلا رو توش به نمایش میذارن. نمایشی که فقط 1 بار در روز انجام میشه و اگر در ساعت مناسب تو این موزه باشین میتونین یه نمایش خیلی ویژه رو ببینین از اختراعات آقای تسلا. Ne completamente funzione, io lo faccio
یه هنری که ریشش در کرواسیه در واقع توی این کشور شروع شده، هنر نقاشی رنگ روغن روی شیشه است که بهش میگن نایف آرت. توی آپرتاون یه موزه‌ای به همین نام هست، موزه نایف آرت، که میشه بعضی از آثار هنرمندای معروف این هنر رو دید و همینطور با تکنیکایی که چه شکلی نقاشی رو میکشن آشنا شد. اگه علاقه‌مند به نایف آرت باشین، علاقه‌مند به بازدید از آثار هنری، به جز موزه نایف آرت یک گالری رایگان دیگه هست که اختصاص داره به آثار یه هنرمند معروف که در سال 2024 هنوز زنده است، میو کوواچیچ، و اینجا هم آثار بسیار جذابی از این هنرمند رو و در واقع از نایف آرت رو میتونیم ببینیم که هنر اختصاصی کرواسیه. و اما رسیدیم به گزینه جذاب آخر. یکی از جالبترین جاذبه های زاگرب که خیلی هم توی دنیا معروفه، موزه روابط به هم خورده است، Broken Relationship. توی این موزه چیزایی رو به نمایش میذارن که یادآور رابطه هایی که یک زمانی با کیفیت خیلی خوب وجود داشته و ناگهان به دلایلی از بین رفته. یکی از مهمترین چیزایی که باید بازدید بکنیم توی زاگرب حتما این موزه است. خیلی ایده جذابی داره. موزه روابط به هم خورده تا حالا در قالب نمایشگاه توی بیشتر از 50 شهر دنیا به نمایش در اومده و حتی یه شعبه ازش توی شهر لس آنجلس هم افتتاح شد. خب اینا بخشی از موزه هایی بود که توی شهر زاگرب وجود داره، موزه هایی که فکر میکنم سلیقه های مختلف رو کاملا میتونه جواب بده. لطفا تو کانال یوتیوبمون سابسکرایب بکنین تا از انتشار بقیه ویدیو هم با خبر بشین.